زندگی دیگه میگذره گذشت دیگه. جوانی دیگه خیر همیشه تیر شد. جوانی همیشه کلش همیشه تیر شد. اصل خیرخانه‌ای هستی. با دولت‌های خارج هم میره آمده که ایره کس کار نگیری دوا جور میشه. این دوای معده هر بلا جور میشه. هر بلا نه دیگه دوای معده را هر بلا. فعلا خب بچه هست. بچه کار میکنه دیگه ما آن ساعت پیشش میایم و تا بالا میشیم. نام خدا چقدر خوب گپ زدی. حتما که تحصیل کرده هستی. 100% لیسانس هستم. البته یک 12 13 سال خود در مارکم زندگی کردیم. بسیار خوب. در کوپنهاگن خود کلان شدیم. به نام خداوند یکتا، هموطنان عزیز، بیننده‌های خوب آریانا نیوز و در کنارش علاقمندان خاص گزارشات اجتماعی ما در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا. سلام، وقت همه شما بخیر. به یکی دیگر از گزارشات ویژه ما خوش آمدید. به سلسله معرفی بعض مناطق کابل امروز هم آمدیم به ساحه حوزه 11 امنیتی شهر کابل به خیرخانه و امروز میخواهیم که خیرخانه خب بخشای خیلی کلان داره، بخشای خیلی زیاد داره. امروز میخواهیم که مشخصا بر شما از سرک حوزه 11 که تا به طرف تپه یا به طرف او خانه‌ای که به طرف سرک به طرف 500 فامیلی رفته، به سرک به طرف 315 رفته، به سرک روسا به طرف لوای باباجان. این چند مسیر از این سرک حوزه همه قسم میره. میخوایم که از اینجا بر شما گزارش داشته باشیم، البته با معذرت دیگه که چی میگن کم چی میخواستم بگویم یادم رفت. کم دیرتر شد. خیر از شما که پیام میکنین که از این منطقه یا از اون منطقه ما اینجا خاطره داریم یا از اینجا گزارش بسازین یا از اینجا گزارش بسازین، باز تا که بخیر نوبتش میرسه یک کمک وقت میگیره. بیاییم که سرک تیر شیم. حوزه 11 هم شما همین لحظه تصویرش میبینین که در پشت سر ما هست. این سرک که میبینین رفته به طرف گولایی حصه اول خیرخانه و سرک که طرف پشت سر حمید جان است. او سرک بر شما میخوایم نشان بدم. اینه باش که باز تصویرش میبینین. اینی موترایی که داود است که میره به طرف قلعه نجارا و از طرف هم که موتر می از طرف قلعه نجارا می به طرف سی اول و اینی سرک حوزه 11 وصل شد. بیاییم که سرک تیر شد. این هم سرک حوزه 11. یک زمان این سرک پخته نشده بود. این سرک خیر بود. چند وقت پیش این سرک خیر شد در زمان حکومت قبلی. این سرک بسیار یک وضعیت بد داشت در سالهای قبل، اما باز این سرک که ساختن آل نام خدا به شکل بسیار عادی مردم از اینجا عبور و مرور میکنه. به مو چی میگن بسیار به شکل آسان، به شکل بسیار راحت از این سرک تیر میشن میره. همراهی که گپ بزنیم اینجا کاکا است پرسان بکنین که ما اشتباه نکرده باشیم. السلام علیکم کاکا جان، چیال داری؟ صحت خوب است؟ چاوال جانک جور است؟ زنده باشی. بخیر باشی. مزاحمت نباشه. نه مزاحم نیستی. بگو سوال کمت نکنه. اول همین نامتون رو برام بگید. اسم من آجی نیاز محمد، باشنده می خیرخانه، باشنده خانه من در قلعه نجار است. چند سال از در خیرخانه زندگی میکنید؟ تقریبا 43 سال شد. 43 سال. 43 سال شد که در خیرخانه در بخش در سی اولم زندگی میکردیم که باز پس قلعه نجار رفتیم دیگه. خیلی زندگی خودم موجه تیر کردیم. یعنی هست بود دمی خیرخانه شد؟ نه هست بودم خودم. ما از شمالی شکردر هستیم. ما 68 سال هستم. 27 سال بودم که در کابل آمدیم دیگه. اینم خودم طبقه عمر خود در خیرخانه تیر کردیم. این زندگی دیگه میگذره گذشت دیگه. جوانی دیگه خیر همیشه تیر شد. جوانی همیشه کلش همیشه تیر شد. اصل خیرخانه‌ای هستی دیگه. بخیر باشی قربانت. بسیار تشکر. اینی سرک حوزه 11 است. سرک حوزه 11 است. بله سی اول خیرخانه میگن ایره. از به امتداد سرک حوزه 11 یا حوزه 11 است. همون تیر شده رفته تا سرک اول تپه ختم میشه. بعد از اون طرف دیگه میدی. بخیر باشی. از همین سرک قیر کردن چقدر وقت میشه؟ در سرک تقریبا یعنی 3 سال شد که امیر قیر کردن. پیش از این بسیار خراب بود. 3 سال شد که امیر قیر کردن. همین سرک‌های خیرخانه کلش عموما خراب بود. باز این سرک‌ها رو که جور کردن
در حکومت سابقه دیگه در حالا حکومت قبلی جور در وقت جمهوریت دیگه حال خمارت هست خمارت هم خدمت خود میکنه این فکر باشه ما از این امارات هم خوش هستیم امارات هم خوب دولت اسلامی اسلامی است و خدا این بیمارزه نه که پیشوی از یا بگم که مرا بگن که والا چطور چه کار است قرار چشم دید خود ما که دیدیم میبینیم این بوده باش داریم میگه واقعا اسلامی است حکومت ما آرامی را کار داره ارزانی فریمانی اینمی را کار داره هر کسی که باشه ما آرامی اسلامی یا در فریمانی را کار داریم که زندگی 4 روزه که هستیم خوش تیر شود خود ما اولاد ما هم تو آرامی تیر بله گل گفتی بله چی خاطره داری از اینجا؟ والا خاطره خو انسان در زندگی خاطر نیکم داره بعدم داره اما خاطره خوبه بگو از منطقه خیرخانه خاطره خوب دیگه حالا این میشه زندگی کردیم بدر هم یک 4 روز خوش تیر کردیم دیگه کدام گپ دیگه ما نداریم برو مقصد خوش گذشته زنده باشی خوش گذشته شد عمر ما متوقعش خوش گذشته بسیار تشکر زنده باشی بخیر باشی مزاحمت نمیشم بسیار تشکر با امان خدا با امان خدا بریم که بریم طرف یعنی هر کسی یک دوره جوانی داره وقتی دوره جوانی تمام میشه باز آدم دیگه چی میگن یک رقم حسرتش میخوره خب کلگی جوان هم نمیماند دیگه عمرش همین رقم تیر میشه یک زمانه که من اینجا آمده بودم در سرک حوزه 11 در این قسمت نانوایی بود یک نانوایی بود اینجا از دوستا یگان وقت خبرش میگرفتیم حال نانوایی نیست تغییرات آمده اینجا من نمیفهم کاکا خوب هستی جانک جور است مزاحم خانه هستم بشی بخیر باشی چطور که ششتین اینجا کمی دمی حوزه امنیتی کمی کار داشتیم کار داشتیم بله خانه تان خیجا نیست خانه ما در خیرخانه است خب همین خیرخانه است دیگه در کدام منطقه در سه خیرخانه خب در سه یعنی از اینجا نیست بله از این منطقه از این منطقه نیست خدا کنه مشکل تان حل شود مشکل ما دائم حل میشه حالا حل میشه بله بخیر باشی تشنه خونه شدی کدام بوتلا بیارم تشکر زنده باشید جدی میگم سلای سرسری نیست جان جور بخیر باشین موتر هستم اینجا میتونید چاش کتمه برین خدا کمت نکنه من میخواستم به خاطر یگان تغییرات اینجا پرسان بکنم و از اینجا که نیستی طرفای سیاسی خیرتی هست والا اونجا خارام بارامی امنیت برقرار ما از امارات بسیار خوش هستیم 4 و 5 است 4 و 5 است کدام مشکل نداریم دیگه اوضاع 100% است الهی شکر خوش باشید خیر باشید مثل که پیشتر هم گفتم این دکانا در این منطقه نو است یعنی از سابق نیست سلام چطور هستی؟ خوب هستی گرانگ است سبک گرانگ نام چیز؟ رحمت الله جان گل کجا بودی؟ مزار از مزار آمدی؟ خانه دانوش هست یا ایجا؟ مزار ایجا خیلی چی میکنی؟ اینجا تنهاستم اونجا کار میکنم شب در مسجد و هتل همجا خبر میکنم اتاق کرایه هم نداری؟ پیسه ندارم در کار میکنم نان میخورم نان بازار میبرم خب کار که میکنی آفرین به غیرتت به شامتت صحیح است؟ بوتل چیزا آفرین این کار کردن شرم نیست عیب نیست صحیح است؟ بوتلا رو جمع میکنی سودا میکنی کیلوی 20 روپه آینش کیلوی آن 50 روپه 70 روپه میشه داشته این چه کمی هم یک بوجی؟ یک بوجی شاید 4 کیلو 5 کیلو بگیم یک 5 کیلوش یک 300 میشه دیگه خب 5 کیلوش 300 باز روز چقدر پیدا میکنی؟ روز یک 300 400 هم زیافش 500 دیگه فامیل تان در مزار است پدرت کار میکنه؟ در نیالی این کار میکنه در کجا؟ این که دراز که از برگ که پاش میکاره شیرش که کیلوی یک لگو چند هزار روپه هست من نفهمیدم این چی است؟
این نو برآمده شد. نه یک سال 2 سال شده کدام برآمده. نام دیگه هم داره؟ نه دیگه نام نداره. هینگ است نیالی میگه. خانیالی خورده میشه چی میشه؟ نه قدر بوتل است. این نوکش بوتل وره پسش این تو باند است. سر دست 4 سال که ماند زمین او را سرش میبره. باز تخم میبره شیر کم کم جمع میکنه قد اسکالا او را تا کوته که میاد. تریاک میگن چی میگن؟ تریاک دیگه رقم میشه از بود. خو یک نوع از این مواد مخدر است. دیگه رقم. او دعوا جور میشه در دولت‌های خارج. خب دوا جور میشه خیلی مواد مخدر بگویم یا نگویم موره؟ ما چی میگویم نمیگم من نمیفهم. او چی است اسلامی را اجازه داده که کار کنه. اوکی اجازه داده که کار کنه دیگه صحیح است. اون حتما کدام مشکل نداره. نه او از دولت‌های خارج هم میره آمده که ایرا کس کار نگیری دوا جور میشه. این دوای معده هر بلا جور میشه. هر بلا نه دیگه دوای معده را هر بلا نه. حال دوای معده را آدم هر بلا میگه. نه دوای معده گرده شیش هر چیز باشه جور میکنه. آفرین بشکت آفرین که کار میکنی. دیگه در خانه یک پدر کار میکنی که خودت؟ نه پدرم یک بیادردم چی میشه یک ضعیف نمیبینه خانه است. چقدر وقت بعد میری؟ این 6 ماه 1 سال. 6 ماه 1 سال. این آمدن 8 ماه شده 2 ماه. یعنی عید قربان هم شد 9 ماه میشه به خانه میرم. حالا خیلی تو یک عید خانه نبودی؟ عید روزه اینجا بودم عید قربان میرم. دق نمیشی؟ نه چی دق؟ پدر مادر پشت خوارای دق نمیشی؟ دق نمیشه خود کار که باشه با دق تو کنی؟ مجبور هستیم دیگه. روزگار است نه؟ اگه من کار نکنم نان کی میتونم. باز بسیار سخت است. دیگه آفرین مرد بینیمیست که کار کنه صحیح است. هیچ وقت جگرت هم خون نشه هیچ وقت خود از دست نتی صحیح است. اگه کار نکنی مجبور خیرات بکنی. خیر ببینی همین کار که خوب است صحیح است. خیر باشی کار خدمت بر من نیست. جور والا نه آزادانه. نه او داره اگه من بوتل بگم او میخورم. او میخوری؟ اینجا دکان است. خب باشه امیر بگی 2 بوتل او بیاره که خودت بگی یکی بگیره خب وانا بر تو میاره صحیح کار خدمت با من نیست بخیر باشه بخیر بریم از یک طرف با همت بچه بود که کار میکرد از طرف دیگه مرا خیلی جگر خود ساخت خیلی وقت است از خانواده دور است و به خاطر همون خانواده تلاش میکنه که کار کنه. سلام برسه خوب هستین؟ شما باشنده این منطقه هستین؟ از دیگه جای اومدین؟ بیاین که بریم کمه پیشتر از طرف سرک حوزه 11 که میایی دیگه این کوچه خانه 1 الی 5 سرک دومش دیگه قسمت اول یعنی سرک حوزه 11 قسمت اول سرک دومش نمی میشه. کسایی که از اینجا خاطره داره دیگه یعنی فقط تصویرش ببینید. باز مرا میگن که خودت کشک زیاد تصویر نباشی برای ما تصویر نشان میدی. شاید که این دکانا سابقه باشه در این راسته. سلام علیک خوب هستین؟ جان شما جور است؟ بخیر هستین؟ این استاد بگی مصاحبه السلام علیک موضوع چی هست میگه؟ بخیر هستین؟ یک آدم سابقه را کار دارم از این منطقه. این سابقه است. به خیر این گپ خودت کار دارم من تو پیدا نکو. 1-2 دقیقه که پیش من میای یگانه که وقت نداری. اثر این تاریخ منطقه یک آنزر گپ ها بر ما بگو سرت. اگه زیاد دو طرفش نفهمیدی یک کم سری دکان ها بگو که جور شده نو شده سرک. اینجا اگه وقت داری. لایف نیست بیا اگه هر چی اشتباه گفتی باز میکشیمش بیا. بیا اشتباه نمیکنی خب بازم بیا ایش گپ سلام جوان اونکه جور چی خوب عکسای سابقه هم داخل دکان است باز تصویر شمی داشته باشه. اول خدا معرفی بکن. اسم ما آجی قدیر باشنده خیرخانه ایسه اول خیرخانه سرک حوزه 11 سرک حوزه 11 بله. همینجا از تو بود شده؟ از بودم 40 سال میشه که در این منطقه هستیم. 40 سال؟ بله.
حتما پدر بزرگوارتان هم بشناسه، کسایی که در خارج هستن یا شاید خودتان بشناسه. پدر ما دمی خیرخانه سابق وکیل عمومی خیرخانه بود، فعلا هم شکر حیات است. شکر که حیات است. نامشان چیه؟ حاجی عبداللطیف. حاجی صاحب عبداللطیف که در این منطقه زندگی کرده. خیلی کسا میفهمی که از تقریبا از چند روز به این طرف پیام میتن که سرک حوزه 11 سرک حوزه 11 که ما رفتیم بیرون از افغانستان هستیم، بله سر. اینجا نیستیم. لطفا از موجه گزارش بر ما بساز. ما از او خاطر این تو آدم ها رو پیدا بکنیم که دقیقا خب بشناسن که اصلا قربانت ما اینجا هستیم منطقه اینا این سر اصل گپ آمدی پیوسته رفت مسایی کردی که باش ما چی میگم اینا بر ظلم مردم بو کمیش چی تغییرات آمده؟ اینجا خود تغییرات زیاد آمده، یکان 16 سال میشه 17 سال میشه تغییرات آمده و خانه ها جور شده دیگه جور شده. سابقه یک ذره خوب نبود، فعلا سرکای ما خراب بود، باز سرکای ما جور شده به وقت آقای غنی. خب یعنی حالا خدا وقت هر کس که جور شده خب شکر که جور شده، ما میره کار داریم. بله بخیر باشی. آدم خندروی هم هستی. سلامت زنده باشی. حال که دیدیم تو یک ذره کم توش قربانت. تو باز فهمیدی گپ چیست؟ نان میتونی که چایم بتونم وقت نان از نانو میتونم خدا دادم. کمتان نکنه دیگه با شک نیست. از این مردمای سابق از این همسایه‌تان کیا مانده در سرک حوزه 11؟ والا یک تعداد کم مانده، یک تعداد بر رضای خدا رفته. جوانا بچه‌هاشون جوان شده ماندن. خب مرگ مردن حق است دیگه. طبعا سر. تو نگو والا یا خنده میکنم میگم. خب من تا به او گپ نیست. خدا کسایی که زنده است رو دراز بتشان، کسایی که رفته دیگه خداوند ببخششان و مغفرتشان کنه. بله سر. کاروبار تندمی دکان. فعلا بچه است. بچه کار میکنه دیگه، من آن ساعت پیشش میایم و تا بالا میشم. خدا کمتر نکنه. الله عزت بده. تشکر. با عزت باشه. السلام علیکم. چی وقت میتونم دید؟ ایرا امشو نه یک دو سه شب بعد 7 بجه از یوتیوب آریانا. قربان شما. با عزت باشه. خدا نگهدار. چای دادم. ایده گپا شک نداری. یه سانسورش کنی که صحیح. با عزت باشین. هیچ گپ خراب نگفتن، کل گپایشان خوبش بود و چقدر یک آدم خوشخوی تبخوش. خدا کنه در منطقه که میرم همراه اینم تو بزرگوارا سر بخورم که یک چهار کلمه گپ به محبت کته ما بزنن، از منطقه بگن که چی گپ است. نگفتن که آبادی زیاد شده، یک تعداد رفته، یک تعداد بچه‌ایشان مانده. از این قبل گپا گفتن. چیز تغییری که ما در اینجا میبینم، چیز تغییری را که من میبینم، اما قبل از اینکه سر تغییر گپ بزنیم این لالای ما از اینجا یک در خورد کدام گفتنی داره. السلام علیکم. خیرت بچه وطن. جان صحت خوب است. صحت خوب است. بخیر هستی. کجا روان بودی هم تو دکش؟ یه هفته و گرم چرا در سایه نمیری؟ در سایه چرا نمیری؟ در سایه به خاطر نمیریم که بیا دیگه حالا بدل از یام میکنی بیا. گپ نیست در سایه است. از بس که عادت کردیم. نه. والا این توست که یکی خو وطن ما گرم است. از هر لحاظ گرم است. دیگه یکی خو وطن ما گرم است. دیگه اوضاع وطن گرم است. همون گفتم. این فقر، غریبی، ناداری، مردم بی پیسه. باز ما آفرینی از این ملت، از این مردم، از این جوانکای، از این خردکایی که حالا به یک تشویق، به یک شوق مکتب میریم. که ما حالا فعلا هستیم در این وضعیت و اولادای خود میگیم بریم ان شاءالله یک پیشرفت یک چیز هست در این وطن. این تمام توقع را از هر کس داریم. از بخش میدیا باشه، از بخش پالیتیکس باشه، از بخش سوشال باشه، هر کسی که از کمک‌های خارجی برای از وطن نیاز است، برای کسایی که وطن دوست باشه. خدا کمت نکنه. باشنده می خیرخانه سرک حوزه 11 یا نه گذر داشت. کمی پیش هستیم، پیش هتل پروان خانه ما چیزه اینترنت خراب شده بود، اومده بودیم کی چک کنیم. خب اینترنت تون مشکل پیدا کرد. این امروز نصیب قسمتی بود که ما هم سر بخوریم دیگه این خوب نصیب است. به شک بخیر باشیم. چی میگفتم چی پرسان میکردم یادم رفت. راستی نام خدا چقدر خوب گپ زدی. حتما که تحصیل کرده است. 100% لیسانس هستم. البته یک 12-13 سال خود در دانمارک زندگی کردیم. بسیار خوب. در کوپنهاگن خود کلان شدیم. با اینجا فعلا بخش تکنیک انجینری خود از می شبکه خبراتیش کار میکنم در بخش کال سنترشون. از لیسانس چی هستی؟ بی بی ای. خب اقتصاد. جانم. اما خلاص رشته در مخابرات کن. والا ایتو است که انجینری هم کردم در پلیس بی سی اس. او رو باز در دانمارک یک مدت زمان خواندیم. آی بی تی و دی چیزا و تقریبا چند سال گفتی در دانمارک زندگی؟ ما 16 سال زندگی کردیم.
بیادر تو خارجی هستی؟ نه والا از وطن هستیم، افغان هستیم، شکر من خداش. تذکره از اینجا است. نه از پیشم و در مملکتی که باشیم ما افغانو افغانیت خود از دست نمیتیم. شوخی کردم نه خاله خدایی، در خانه افغانیت که دیده خدا باشی که دوست یک چند وقت نفر میره باشه میگه این خارجی است. آها اخلاقش خویش رویش که یک کمی تو انسان دول باشه ما شما نابلد هستیم. خدا کمت نکنه. دیگه انشالله امی سنگین‌تر که آدم صحبت کرد با فصاحت و بلاغت که گپ زد باز میگن این خارجی است. علم و دانایی روشنی است. کسی بخواهد که روشن فکر باشه درس بخونه. کسی که بخواهد که در یک جای برسه درس بخونه. از گهوارت و گر دانش بجویی را خب بیفایده نگفته. اما علم و علوم دینی هم صحیح است. که یاد داشته باشی به طریقش. خدا کمت نکنه. خوش شدیم از دیدنت. بسیار کم آدما را مثل خودت سر میخوریم که نام خدا اگر زبان دانمارکی یاد داری جرمنی گپ میزنی یا مثال پشتو و دری اخبان انگلیسی هم که فلوئنتلی گپ میزنی هیچ مشکل نیست. خدا ما کدام چیزی نگویم گمش که از گپ خوش شدیم از دیدنت لالا. قابل قدر هستی. بخیر باش. افتخارم هستی. سلامت خوش میکنم. این مثل خودت آدما را که میبینیم که اسیجا باز ما هم دم گزارشام تیز را کتا کتا میرم. 100% خودتون بزرگوار هستین. خودتون مردمای بسیار ما مردمای افغانستان پر افتخار هستیم. در هر جای زن مرد جوان طفل هر کسی که از دی وطن یک قهرمان است. به افتخار خود ما. سلامت. هر افغانم که در خارج است به افتخار از روز خوش باشید. خدا نگهدار. چه یک جوان رسیده بود به خدا چه خوب گپای زد. سر تغییر میخواستم گپ بزنم. اینی منطقه را که میبینین اینجا این تغییر شاید آل آمده این پارک یا فکر میکنم امی قسمت سی اول بود اگه دیوارش را چپه کردن نمیفهم. همراه اینم کاکای میخوایم اگه اجازه بده دو کلمه گپ همراهش بزنم. نه اینم تغییر پرسان میکردم. پیش از کاکای بزرگوار رفتیم گفت که از دوستای ما جای مسئولیت هم دارن در دیگر رسانه. اگه خیش آدم در رسانه کار میکنه او باید چقدر با شوق در تلویزیون گپ بزنه. اما تو نیست؟ بله بسیار پرینه. ولی ای که گپ نزدن کار شخصی شد از ما احترام داره. خدا کمتون نکنه. اول خود یک معرفی کنی. اسم ماجد صفی‌الله باشنده خیرخانه لاینا 11. بسیار تشکر. نظر به سن و سال شاید در این منطقه همیشه یک 11 سال میشه مده منطقه اصل جایم از میدان روی خواجه رواش. میدان هوایی خواجه رواش گفتی گپا در قسمت زیاد است دیگه او را میمانیم با یک وقت دیگه. از او کل خاطره داره نه؟ خاطرهای شیرین. خاطرهای پر افتخار. یک وقت امال نه. امال نه. متاسفانه. متاسفانه. ما مطالعه کردیم از او دوره نیستم باز مرا میگن سن سال تسایق و گپای تسایق. یه وقت آدمی که تجربه داشته باشه بهتر کنه. فقط مطالعه کردیم. میفهم چقدر شیرینی داره بزرگای ما قسم میکنم. شما دیگه نام خدا افتخار ما هستین از اون کسایی که از او دوره هاست دیگه معلوم است دیگه کو تکمیل هستن نام خدا. یک خاطرات است با واقعا یک خاطرات است اما فعلا من در مطالعه که کردیم هم یال اون طرف سعی میکردم و غرق شده بودم. خب به هر صورت بگذاریم که دلم باز تو پر میشه اگر وقت رنجاور است با وقت رنجاور است یال روزی که میبینیم ما شما وقت که دردناک است. خیر به هر صورت به هر حالت شکر میکشیم. هر نظامی که بیا و ما شما ارزانی و فریمانی و آرامی ما اینمی سه چیزا. امید ما به خدا ما شما را خدا نامید نکنه. بخیر باشید. دکان راهنمای موبایلات است. باش اول یک چیزی پرسان کنم که قیمت‌های خانه چه رقم شده در این منطقه خیرخانه بخصوص سرک حوزه 11؟ قیمت‌های خانه هیچ معلوم نیست چون تمام دفاتر کلگی بند است کار نمیکنه جای قیمت‌ها به رقم خود است یک کس نه فروخته میتونه نه کس خریده میتونه مردم زبزب از بیخیامت بطن بود معلوم نیست چون که یک آدم که پیسه خود یک 4 5 میته طبعا یک امید داره که اگر سند خود باید داشته باشه چون فعلا اون سند کس جرأت کرده نمیتونه که بی سند است اما قیمت‌های سابق دیگه اون سابق یک کس جرأت کرده نمیتونه معلوم نیست قیمت‌ها. اگر بگویم از سابق که دیگه یعنی یک سال پیش میگه یک سال پیش آورد این مثلا یک سال پیش اینجا خانه قیمتش چند بود مثلا 2 اتاقه یا 4 اتاقه یا 3 اتاقه بود در خانه 40,000 45,000 دلار کت معولی و 3 بساو نه با این آپارتمان با اینجا خانه بود اینجا چند قسم خانه فروخته میشه یکی بیسا و تخریبی که چند قسم ساختمان‌های سابقه است چوبوش
اونا به سابق به 1,20,000 1,10,000 1,30,000 اما فعلا در 80,000 70,000 تا 65,000 حتی تا 50,000 کسی 50,000 هم جرأت نمیکنه که میره بخره. خاطر سندش. بله صحیح. این باز گپش بسیار دراز است، ایره میمانیم سر جایشه. کرا ارزان شده؟ کرا همون خانه که یک وقت کرا بوده 20,000 25,000 حال مردم تا 10,000 هم 10,000 هم دادن نمیتونه. خدا رحم کنه. فقط یک چیز در رابطه با عزت باشین. اینمی دیوار را که می‌بینیم این خو پارک چی است؟ سی اول است. اوله خیر خانه. اما اینجا دیوارش دیگه قسمت من گفتم شاید نو جور شده باشه. دمیر شوروز دیوارش چپه کردن. چپه کردن فکر میکنن نوسازی میکننش. برو شکر این خبر دیگه که دیوار پارک سی اول نوسازی میکنه. ان شاء الله رحم خوش باشید. السلام علیکم. میوه دارین جانم. خدا کمتر نکنه. با عزت سر بلند باشید. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده بخش اول گزارش ویژه ما از منطقه خیرخانه سرک حوزه 11 امنیتی شهر کابل بودیم یا سرک حوزه. خدا کنه که گزارش امروز به دلتان بوده باشه. تشکر از اینکه همیشه کامنت میتین در پایین ویدیو در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا. منتظر بخش دومی گزارش همچنان باشید. فعلا برای امروز همه قدر کفایت میکنه. خدا کنه قابل قبول باشه بر شما. منتظر بخش دوم گزارش ویژه ما همچنان از سرک حوزه 11 خیرخانه همچنان باشید. بر امروز وقت و لحظات خوب و خوش برتان میخوایم. تا فردا خداوند یار نگهدار همه ما شد.